از این شبکه من جذابیت در خصوص صحبت کردن. اینو ببینید، من نکاتی رو که یادداشت کرده بودم، من مجموعه ای از روایات اینجا هست رو من باز در کتاب‌های مختلف، در تهذیب هست، در بهار هست، در مسائل شیعه هست، در مستدرک البهار هست، مجموعه ای از روایات هست که میگه زیارت قبر حسین شفاست، و شما هم خوندید بگو میگرم بعضی از روایات را خواهشون. بله. و این که میگه انصاف قبر حسین شفاست، من در اینجا پرسشی برام مطرح است. البته اگر میخواهید که متن روایت رو داشته باشید، اگر دارید یا من متن چیزی بخونم از عربیش که بفرمایید، حتما اینطوری بهتره با متن پیش بریم. منه من میپرسم که واقعا اگر اینطوری هست، اینجا مثلا میگه که در اون اخبار رضا هم هست، در بهار هم هست، میگه فإن الله عز و جل جعلها شفاء لشیعتنا و اولیائنا. یک روایت هست، روایت إن الله جعل تربة جدي الحسين شفاء من كل داء و امانا من كل خوف فإذا تناولها احدكم فليقبلها ويضعها على عينيه وليمرها على سائر جسده وليقول. یک دعای هم خونده گفته که اینو بخونید. بله، اتاق فنا تصویر لپتاپ را بدید برای اینکه. بله، پرسش من این است که در کشور ما وزارت بهداشت فکر میکنم یکی از فعالترین وزارت هاست و بودجه بسیار هنگفتی در اختیار دارد. بله، در کشور ما شاید صدها بیمارستان بزرگ و هزاران بیمارستان و درمانگاه کوچک و خصوصی غیر از اون بیمارستان های دولتی وجود دارد. شاید تعداد پزشکان زحمت که شما پزشکان و پرستاران ما از سقف 2-4 میلیون هم تجاوز بکنند. من آمار ندارم، برای همین مبهم عرض میکنم. اگر واقعا خاک زیارت امام حسین شفا هست و نه تنها امام حسین، که این همه قبر و گنبد و بارگاه در ایران هست، حضرت معصومه هست، حضرت شاه عبدالعظیم هست، حضرت امام رضا هست و امام خمینی هم که اخیراً بهشون اضافه شده، اگر اینها شفا میدن و اگر در اینها شفا هست، پس من پیشنهاد میکنم برای اینکه مشکل فقر از جامعه ما رخت بر ببنده و حل بشه، این کل وزارت بهداشت ما لطفاً استعفا بدن، مجموعه این پزشکان و پرستاران همه استعفا بدن که دیگه نیازی بهشون نیست. وقتی که قبر حسین شفا هست و خاک قبر حسین و این سایر گنبد و بارگاه ها شفا هست، اگر این بساط جمع بشه تا این که حداقل مردم تکلیف خودشون رو بفهمن. این پزشکانم بعضی شوخی میکنن، بعضی اذیت میکنن، بعضی برای اینکه پول زیادتر بگیرن هی مردم رو عقب میندازن، هی نمیدونم سطح هزینه ها رو بالا میبرن. پس بذارید که یک بارگی ما از همه از قبر حسین شفا بخوایم که دیگه مشکل همه حل بشه. بله. و دیگه مورد دیگر این که آقای هاشمی، پرسش این است که اخیراً آقای آیت الله سیستانی در این سالهای اخیر چند بار به لندن سفر کردن برای معالجه بیماری خودشون، و سایر آیت الله ها هر وقتی که مشکلی براشون پیش میاد سفرهای خارجی دارن برای معالجه. بله. اگر واقعا قبر حسین شفاست و آیت الله سیستانی هم در نزدیکی قبر حسین هستن، چرا از قبر حسین شفا نمیگیرن که بلند میشن میرن لندن مثلا برای معالجه؟ میرن معالجه میکنن. این سوال امیدوارم که شیعیانی که مثل خانم صفایی که خیلی هم ماشاءالله معتقد هستن به این مذهب کاملا موافق با عقل و منطق و استدلال، خب همین کار رو بکنن، همین پرسش رو مطرح بکنن که جناب آیت الله، شما که این روایت ها رو نوشتید و میخونید و تدریس میکنید و به ما تلقین میکنید و خلاصش رو در فکر ما القا میکنید، خب خود شما اول از شفا بگیرید، جلو ما مشخص بشه که واقعا اینا شفا میدن و شما شفا گرفتید، تا اینکه ما هم دیگه جای دیگه نریم. بله. خب جناب آقای ابوالقاسمی، شما مشاهده فرمودید که این کارشناس وهابی در خصوص خاک شریف کربلا چی گفت؟ گفت اگر خاک کربلا شفاست، چرا بیمارستان، چرا دکتر، چرا وزارت بهداشت و امثال اینها؟ شما یه پاسخ بدید بهشون. جواب شما چیه؟ این کارشناس وهابی ما خب این از کجا داره آب میخوره؟ خودشون که شبهات بلد نیستن بر ضد شیعه بندازن، اومدن سری شبهاتی که بر ضد اصل اسلامه میاد بر ضد شیعه مطرح میکنه. به عنوان مثال، مثلا ما در قرآن داریم سوره فصلت آیه 44، ولو جعلناه قرآنا اعجمیا لقال لولا فصلت آیاته اعجمی و عربی قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء. قرآن شفای برای مؤمنین.
یا آیه دیگه سوره اسراء آیه 82 و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. خب ما سوال میکنیم جناب آقای کارشناس، پادشاه شما ملک عبدالله رو دیروز بردن به عربس به بیمارستان، به جای اینکه بمردیم بیمارستان چند تا قاری قرآن میمونی با سرش قرآن بخونه، چرا این کارو نکردی؟ چرا این کارو نکردی؟ واقعا چرا این کارو نکردی؟ شما که اینقدر بلد هستی، اینقدر واردی، خودش محافظ قرآن هستید، برید بالای سر پال ملک عبدالله شو کنید یاسین خوندن بلکه شفا بگیره. بله. چرا این کار نمیکنید؟ یک. دو، در قرآن داریم راجع به عسل. ثم کلی من کل ثمرات فسلکی سبل ربک ذللا یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیه شفاء للناس. عسل شفای برای مردمه. خب آقا شکم ملک عبدالله رو به عسل میمستین خوب میشه. واقعا همینه دیگه. شما که بیاید بی ادبانه خاک کربلا رو مسخره میکنید، یا اون تماس تلفنی زنگ میزنه بی ادبانه حرف دلش میخواد میگه به امام حسین. ما هنوز اینا از آیه قرآن. خب تو فرق بین شفا و دوا رو نمیدونی، اینقدر تو بی سواد هستی که هنوز فرق اینا رو نفهمی. روایت مشهوره که یکی از پیغمبرا شما نقل کردید، ما نده شروع کرد مریض شد، خدایا شفا خدایا شفا، خدا فرمود برو دنبال دوا، دوا رو بگیر منم شفا میدم. شفا یعنی خداوند به این دوا اذن بده اثرگذار باشه. تربت امام حسین تاثیرگذاری دوا رو بیشتر میکنه، تربت امام حسین برکت رو زیاد میکنه، قرآن برکت رو زیاد میکنه، عسل برکت رو زیاد میکنه. شمایی که اصلا فرق بین دوا و شفا رو نمیدونی، قرآن رو هم خرافی میدونی دیگه، چون قرآن گفته عسل شفاست. پس شکم تمام مریضاتونو به عسل ببندین تا اینا خوب بشن. خوب بشن. چرا این کارو نمیکنید؟ این یک. روایت دارید در مورد آب زمزم، اگر اتاق فرمان تصویر مانیتور من لطف بفرمایید، صحیح سنن ابن ماجه، تألیف ناصرالدین البانی، جلد سوم، چاپ ریاض هم هست، ملاحظه می‌فرمایید. در باب و شرب من زمزم، صفحه 59، از پیغمبر روایت شده با سنن صحیح، ما و زمزم لما شرب له، آب زمزم به هر نیتی بخوری همون اثر رو میذاره. خب شما چرا آب زمزم رو به نیت شفا نمیخورید که شفا بگیرید؟ بیمارستان ها رو کلن تعطیل بکنید، دکترای عربستان هم مرخص بکنید، دکترای امارات و قطر و کشور دیگه هم مرخص بکنید، به همه شیرنگ ببندید تو بیمارستان ها، هر کس مریض شد بیاد این آب زمزم بخوره خوب بشه. چرا این کار نمیکنید؟ شما هنوز فرق بین شفا و دوا رو نفهمیدی، بعد اومدی شدی کارشناس مسائل دینی، بعد شیعه رو مسخره میکنی، میگه آیت الله حسینی شما به دنبال دوا. آیت الله حسینی به عقل عمل میکنه، به روایت عمل میکنه، از تربت هم شفا میخواد، از قرآن هم شفا میخواد، از اثر هم شفا میخواد، از آب زمزم هم شفا میخواد، ولی شما میگید اینا خرافیست ما دنبالش نمیریم. از اینکه مونیتور دارم متشکر. باز مورد بعدی، حالا اینها موردهای درستی بود که در روایات ما هم قبول داریم. شبیه همین خاک، اگر لطف کنن صحیح بخاری تصفیه کتاب رو نشون بدن. صحیح بخاری روایاتی داره که مجمل آمده در شرح صحیح بخاری، تفصیلش بیان شده، شماره 5745 5746. روایات رو اگر ملاحظه فرمان دوستان. بله، پیغمبر کان یقول للمریض، پیغمبر به مریض میفرمود بسم الله، به نام خدا، تربت و ارضنا، آب زمین ما، بریقت بعدنا، با آب دهان بعضی از ما، یشفا سقیمنا به اذن ربنا. مریض ما اگه اینا همراهش باشه با اذن پروردگار شفا پیدا میکنه، یه اذن ربنا دارتش، پس شفا با اذن پروردگار اینا شفا هستن. خب دو داره روایت آورده دقیقا شبیه همین، ملازم فرمایید دوستان. این چیه روایت؟ در کتب معتبر اصلا در شرح این آمده، پیغمبر میرفتن مقداری از انگشت خودشون با آب دهانشون آغشته میکردن، رو خاک مدینه میذاشتن، بعد به مریض میذاشتن. این عبارت رو میفرمودن تو بعد از عباده کان یقولو به اصبعی ها کدا. در بقیه بودم گفتم آقا این روایت یعنی چی؟ گفت پیغمبر گفته ما معناش نمیفهمیم یعنی چی. گفتم انگار پیغمبر گفته عجیل مجیل لا ترجیل مریض خوب شد، پیغمبر مریضم خوب شد. این کارو میکرده واقعا؟ شما پیغمبر رو مثل یک جادوگر میدونی که اینطوری خوب میکرده؟ گفته خاک زمین ما با آب دهان بعضی از ما مریض رو شفا میده. خب تو بخاری داری، برو بخاری رو بخون، بعد برو به ملک عبدالله هم بده. یه منطقه بود در مدینه، من تراب و صحیب، من اونجا رفته بودم. این منطقه مشهور بود که همینجا پیغمبر این کارو کردن، لذا مریض داشتن از هر جای دنیا بود
اهل سنت میان از اونجا خاک رو برمی‌داشتن می‌بردن. چند سال قبل وهابی‌ها لوده رو بردن، هر چی اونجا بود خراب کردن که این روایت پیغمبر بهش عمل نشه. این یک. حالا این خوباش بود، بریم سراغ اون طرف. صحیح بخاری اگر لطف بفرمایند روایت شماره 3220. اگر لطف کنید صحیح بخاری، ملاحظه می‌فرمایید کتاب صحیح بخاری چاپ همون ریاض، روایت شماره 3220 کتاب بدء الخلق. باب اذا وقع الذباب فی شراب احدکم فلیغمسه. اگر تو نوشیدنی شما مگس افتاد، قشنگ بچرخونش تو این نوشیدنی. چرا؟ توی یکی از بالهاش مریضی است، تو دیگری شفا. من میترسم اون مریضی افتاده باشه، بچرخونش قشنگ که شفا هم بیاد توش خوب بشه. خب سوال میکنم، روایت هم برش ذکر میکنه، ملاحظه فرمایید فی احدا جناحه دا و الاخرا شفا. آقای کارشناس محترم وهابی، شما از عربستان سعودی حرف دیگه ای نداشتی، فقط زنگ زدی این دو نکته رو بگی که چرا شیعه ها نمیرن بیمارستانشون تحصیل بکنن، چرا مرجع شیعه نرفته بیمارستان به خاطر که تبرک نکرده. خب سوال میکنم، شما چرا 1400 سال تحقیق نکنید کدوم که از بالای مگس شفا داره کدوم که دواست؟ شما به جای اینکه اینقدر زحمت میکشیدین اختراعات و اکتشافات داشته باشین، که ما هنوز اختراعاتشون نگفتیم، این فتاوای فرضی که آقای یزدانی فرمودن اختراعات هم دارن علمای اهل سنت، اختراعاتشون ما میتونیم اینجا ذکر کنیم بعدا اگر ادامه دادن. شما که اختراعات داشتین ول میکردین اینو کشف میکردین کدومی که از بالهای مگس شفاس کدوم یکیش مریضیه، و بعد بال مگس میدادین پادشاهتون میخورد خوب میشد دیگه، مجبور میشدین پادشاهتون آمریکا ببرین درمان بکنه. چند سری بردن این بنده خدا رو با این هم پیرمردم هست منش هواپیما پلن بالا پایین ور ور تو بیمارستان، و اونم بیمارستان بلاد کف، اگه اونا بودن اعوذ بالله بلاد کف بردنش بالا مگس میدادین خوب میشد. آقا این یک نمونه. باز در همون صحیح بخاری یک بابی داره جامع و روایات شفا، اگر با صحیح بخاری لطف فرمایند و درمان هایی که دارن این صحیح بخاری ملاحظه فرمایید، یک بابی داره که مجموعه شفاهاش کتاب و طب همون ابتداش از شفا و فی ثلاثه در سه چیز شفا هستش، یکیش خوردن عسل، حجامت، و سومی داغ گذاشتن به تن. پیغمبر گفته داغ نکنید. اینا رو ما رها می‌کنیم می‌بینیم صفحه بعدش اقسام و اینا ملازم فرمودید انواع دواهای اهل سنت. باب و دوا به ابوال الابل، درمان کردن با بول شتر. پیغمبر فرمود که یک عده بیمار بودن، فرمود برید از شیر شتر و بول شتر بخورید. اینا رو فرستاد خوردن و خیلی هم حالشون خوب شد. فشربوا من البانها و ابوالا حتی صلحت ابدانهم. اینا رفتن شیر شتر و بول شتر خوردن، حالشون حسابی خوب شد. به همدلله در عربستان سعودی هم زیاده، مشکلی من جد ندارن. چرا پادشاهشون نمیدونن بخوره خوب بشه؟ علمای خودشون مریض میگه چرا نمیارن بخوره خوب بشه؟ شفاست دیگه، دوای به نظر شما دیگه. پیغمبر فرموده، شما که بخاری رو قبول دارید، یک کتاب در این مثلا یک باز داره باب الحبت سودا سیادونه، عربا میگن حبت البرکه، پیغمبر میگن فرموده که این حبت سودا شفاه. باب الحبت سودا در همون صحیح بخاری ان هذا الحبت سودا شفاء من كل داء الا من اسلام، همه بیماری ها رو خوب میکنه غیر از مرگ. عجب. بله خب سیادونه حبت البرکه، بدین پادشاهتون بخوره خوب بشه. شما که ایران هم اینجا زیاد بود، باز دارن در مورد مطالب دیگه خرمای منطقه عالیه دارن و مطالب دیگه. همین ها نیست، اینها از جای دیگه گرفته شده. مرجعش رو بنده عرض میکنه در با روایت معتبر این رو نقل کردن در کتب تاریخیشون که وقتی عایشه به جنگ امیرالمومنین آمد، دوروبری های شطور عایشه مدفوع شطور عایشه رو میگرفتن میشکافتن بو میکردن، میگفتن بوی مشک میده. بعد میگن شیعه خرافی است که خاک کربلا داره. خب شما بوی خوشتون اونه، درمانتون هم که بال مگس و چه و چه و چه و چه، تو که خودت خونت شیشه‌ایه، کاش شیشه کاغذیه، از کاغذ هم نه، دستمال کاغذی هم نه، تارنکبوت به سمت دیگران سنگ ننداز، یه مقدار با ادب صحبت بکن، حرمت مراجع شیعه رو حفظ بکن. رفتی از عربستان سعودی یه بند زنگ میزنی آقا من از اینجا دو نکته دیدم افتاد، نکته هم بعدشم فکر نکرده حرف میزنی. خب یک نگاه به صحیح بخاری بنداز دوست عزیز، نگاه به صحیح مسلم بنداز، اینقدر بی ادبانه صحبت نکن.
تا بعدها دچار مشکلات نشید. خیلی متشکرم جناب ابوالقاسم. حالا در محور این بحث همیشه مشاهده میشه نه بر جا که فضل از اهل بیت ائمه باشه، خلاصه خرافاته ولی برای خودشون مشکلی نداره، مشکلی نیست. خب اگر اجازه بدید یک میان برنامه ببینیم و در خدمت شما بنندگان خواهیم بود با همچنان با برنامه کلمه طیبه. من ينكر فضلك يا حيدر، هل ضوء الشمس ضحي ينكر، في شأنك قد نزل القرآن، ومادحك الله الأكبر، وبسيفك قد قام الإسلام، ولولا أنت لما استظهر، زوج الزهراء أبو السبطين، وصن محمد الأزهر. ای از همه خلق جهان برتر، و از مهر فروزان رخشان تر، در شأن تو قرآن شد نازل، ای خفته به جای پیغمبر، با تیغ تو دین گشته برپا، حق با تو و تو حق را یابد، با تیغ تو دین گشته برپا، حق با تو و تو حق را یابد. زهرای ابو السبطین، حسین و محمد الازهر.